درود دوستان عزیز، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. شمعی رو که امروز میخوام بهتون آموزش بدم شمع ژله توت فرنگی هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. ژله توت فرنگی که شمعش رو امروز میخوام بهتون آموزش بدم، یه چنین ظرفی رو باید تهیه کنین. خوب نگاه کنین. حالا ممکنه که این ظرفتون پایش کوتاه‌تر باشه. خب این دیگه چیزی هستش که بستگی به سلیقه خودتون داره. رنگ قرمز برای هم خود توت فرنگی و همون ژله توت فرنگی. رنگ سفید نگهدارنده، فتیله، پایه فتیله. قالب سیلیکونی توت فرنگی که این سایز کوچیکش هست و اینم سایز بزرگش هست. میتونین یا از فقط کوچیکش استفاده کنین یا از بزرگ یا هر دوتا با هم ترکیبی. پارافین سویا وکس ایرانی که به این صورت هستش، نگاه کنین خوب بچه ها. و اینم حالت تخته‌ای داره که سویا وکس خارجی هست. میزان چربی این خیلی بالا هست، به خاطر همین اینو با این ترکیبی استفاده میکنم. پارافین ژله‌ای هست، چون روی حرارت مستقیم میمونه داخل ظرف جداگانه ریختم. برای شروع کار ابتدا این دوتا پارافین رو که بهتون نشون دادم و با هم از طریق بنماری ذوبش میکنم. تا پارافین ذوب بشه من این میخ فتیله رو به این فتیله نصبش میکنم. داخل میخ فتیله رو انداختم و بعد به اندازه ظرفمون، بلندی ظرفمون، این میخ فتیله رو قسمت بالاش که برجستگی داره فشار میدم با دنباریک که محکم بشه. حواستون باشه بچه‌ها که حتما باید با دنباریک این قسمت محکم فشار بدید، چون بعد این انتهاشو چسب که میزنیم ممکنه که اگه خوب فیکسش نکنین در بیاد، نخ فتیله از توی پایه در بیاد. میخ فتیله حاضر هستش، اینو اینجا میذارم، نگاه میکنم، میبینم اندازش خب اندازش خیلی خوبه. چسب حرارتی رو داغ میکنم که اینو بهش بچسبونم. پارافین ذوب کردم و ریختم داخل لیوان کاغذی. حالا برای درست کردن توت فرنگی رنگ قرمز بهش اضافه میکنم. رنگ مایه رو قبل از اینکه میخواین استفاده کنین حتما هم بزنین، چون تنشین میشه. برای اینکه خوش رنگ در بیاد یه مقدار رنگ بیشتری بهش اضافه میکنم. هم میزنم، خوب هم میزنم که حل بشه. میتونین از اسانس توت فرنگی هم استفاده کنین. الان که پارافین داغ هست و رنگ بهش اضافه کردین، همین الان میتونین بهش اسانس توت فرنگی هم اضافه کنین و خوب هم بزنین. این قالب توت فرنگی من چون یه مقدار برش داشت از اول، با چسب برق این قسمت برشش رو من میبندم که پارافین راه فرار نداشته باشه. وقتی که اینو خوب هم زدم، حالا میریزم داخل قالب. قالب رو قبل از اینکه شما پارافین بریزین داخلش حتما خوب بشورید و با یک دستمال تمیز داخلش رو خوب پاک کنین تا قطرات آب داخلش نباشه. خب اینو که میذارم خشک بشه، اصلا تکون نمیدم که جا به جا بشه و پارافینش بریزه. این ظرف کریستالی که داشتم چسب حرارتی رو خوب گرمش کردم، دستگاهشو به ته این پایه فتیله خوب چسب میزنم و بعد قسمت وسط کارم و این قسمت پایه فتیله رو میذارم و با یه قیچی یا حالا با سیخ چوبی خوب فشار میدم که کاملا بهش بچسبه. من یه مقدار دیگه پارافین سویا وکس ایرانی و خارجی رو برداشتم، ذوبش کردم و رنگ سفید داخلش ریختم چند قطره و اینو یه پارافین سفید رنگ درست کردم. خوب هم میزنم، چون این حالت دسر یعنی در واقع ژله توت فرنگی هست،
میتونین این قسمت پارافین سفید رو بهش اسانس وانیل اضافه کنیم. همزمان با رنگ اسانس هم بهش اضافه میکنیم. دمایی که شما میخواین بریزین داخل یه ظرف شیشه‌ای، شات یا جار یا چنین ظرفی، بهتره که اون دمای پارافین شما چیزی در حدود بین 65 تا 80 باشه. یعنی الان من میمونم این یکم خنک‌تر بشه و با دماسنج اینو اندازه‌گیری میکنم، به 75-80 که برسه میریزم داخل این ظرف شیشه‌ای. بچه‌ها ببینین این دماسنج که من با این پارافینو دمای پارافین رو با این اندازه گیری میکنم. ببینید الان من این دماسنج رو گذاشتم داخل پارافین، میاد رو 68 تا 69. خوب نگاه کنین نوشته الان ببینید روش هست 68 درجه. این الان مناسبه برای ریختن داخل این ظرفای شیشه‌ای. ببینین من الان اندازه‌ای که میخوام بریزم نمیخوام خیلی پر باشه از خود ظرف، یعنی وقتی میریزیم خب این حالت زیرش حالت فرو رفتگی داره دیگه. از بالای ظرف شما اندازه بگیرین 3 سانت پایین تر باشه. این قسمت بالای ظرفمونم این نگه دارنده رو میذارم، فتیله رو نگه میداره که این کاملا خشک بشه. توت فرنگی ها رو درست کردم، الان فقط یه دونه دیگه مونده که خشک بشه از تو داخل قالب در بیارم. بچه ها نگاه کنین پارافین ژله‌ای رو داخل یه ظرف دیگه گذاشتم رو درجه 1 میذارم آروم و با حرارت خیلی کم و ملایم ذوب بشه. پارافین ژله‌ای ذوب شده، حالا بهش رنگ قرمز اضافه میکنم. مقدار هم میزنم. اینو میذارم کنار. حالا اینو خوب نگاه کنین بچه ها، ببینین الان من میخوام این توت فرنگی ها رو دور تا دور این بچینم. ببینین دور این چند تا توت فرنگی نیاز هستش که چیده بشه. من یه دونه اضافه تر درست کرده بودم چون این قرمزم میخوام بذارم وسطش. این توت فرنگی بزرگو بچه ها چون میخوام وسط بذارم سوزن رو داغ میکنم و حفره ایجاد میکنم و این فتیله رو ازش رد میکنم. خب نگاه کنین من اینو سوزن رو داغ کردم و یه حفره ایجاد کردم و این فتیله رو ازش رد میکنم. به قسمت وسطش میذارم. بلندی فتیله رو قیچی میزنم، یه مقدار کوتاه میکنم. این پارافین ژله‌ای رو که من ذوبش کرده بودم و بهش رنگ اضافه کردم دیگه نذاشتم رو گاز که گرم بشه. در واقع این باید خنک بشه که روی این بریزم، چون اگه داغ بریزین این توت فرنگی ها رو ذوب میکنه. و الان این از حرارت افتاده، این مقدار سرد شده. وقتی که اینو چیدم اینو دور تا دور این توت فرنگی میریزم. حواستون باشه که حتما از حرارت بیفته بریزید، این توت فرنگیاتون ذوب نشه. در واقع این ظرفتون که گفته بودم 3 سانت هست، نصفشو اینو بریزید، یعنی تا بالای ظرف نیاد این پارافین ژله‌ایتون. الان بهتون نشون میدم. این ظرف رو نگاه کنین 3 سانت فاصله بود، من حدود 1 سانت و نیم این پارافین ژله‌ای رو ریختم و از قسمت بالای ظرف تا قسمت پایین 1 سانت و نیم فاصله است. کاملا این پارافین ژله‌ای روی توت فرنگی ها رو گرفته و این قسمت بالاش که مقدار پارافین ریخته بود روی فتیله رو کشیدم آوردم بیرون. اینم از ژله توت فرنگی. دوستان عزیز آموزش امروز شمع ژله توت فرنگی هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید.
لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.